سلام بچه، امیدوارم حالتون خوب باشه. آماده این که برنامه‌نویسی سایت رو شروع کنیم؟ پس بزن بریم. من سهراب تاجم و امروز قراره که راجع به شروع مقدمات برنامه‌نویسی سایت با هم دیگه صحبت کنیم. برای این کار اول باید بدونیم که یک سایت شامل چه قسمت‌هایی میشه و هر قسمت چه کارهایی انجام میده. همونطور که تو ویدیوهای قبلیمون هم گفتیم، قسمت‌های بک اند، فرانت اند و طراحی سایت یا یو آی یو ایکس رو به صورت مختصر با هم دیگه توضیح داده بودیم. اما کلیات این زبان ها و این بسترها و این فریمورک هایی که در ادامه بهشون میپردازیم در نهایت امر روی چیزی باید بشینن و رندر بشن و قابل اجرا باشن به نام HTML. خب HTML چیه؟ HTML یا به صورت کاملش Hypertext Markup Language یک زبانیه که باعث لینک شدن به صفحات بزرگتر، به مشتریای بیشتر و کلا رندر شدن کل اطلاعاتی که داخل سایتمون داریم داخل خود HTML میشه. یعنی مهم نیست که ما PHP نوشتیم بک‌اندمون رو، جاوا نوشتیم یا پایتون یا حتی جاوا اسکریپت، و مهم هم نیست که فریمورک سمت فرانتمون چی است. همه اینها در نهایت امر میان میشن داخل HTML و HTML که میاد میشینه روی صفحه وب. پس ما باید بیایم سراغ HTML. اگر برنامه‌نویسی سمت فرانت هست، اگر برنامه‌نویسی سمت بک اند هستین به اون قسمت کاری ندارید، چون که برنامه‌نویسی فرانت خودشون کارهای کانورت شدن و اینکه سینک شدن این قسمت رو انجام میدن. ما میایم حالا سراغ HTML و توضیح میدیم. ولی واسه شروع برنامه نویسی ما به یک ادیتور نیاز داریم. ادیتور چیه؟ ادیتور یک نرم افزاریه که توی لپتاپ ها یا حالا سیستم ها، پی سی ها نصب میشه و ما توسط اون میتونیم زبان خودمون رو به زبان کامپیوتر در واقع ترجمه کنیم. چیزی که ما همیشه گفتیم دیگه، برنامه‌نویسی یعنی تبدیل زبان انسان به زبان کامپیوتر. این کار توسط یک ابزاری به نام ادیتورها انجام میشه. ادیتوری که من پیشنهاد میکنم اینه که جت برینز رو بگیرین، یا اینتریج هست از شرکت جت برینز، یا وی اس کد رو میتونید بگیرید. ولی پیشنهادم اینه که یا وب استورم رو بگیرید اگر میخواید فرانت کار کنید فقط، یا اگر داخل شرکتی هستید که بک اند هم کار میکنید اینتریج رو بگیرید بهتره. ولی اگه فقط میخواید صرفا فرانت کار کنید، وب استورم خیلی بهتر میتونه کمکتون کنه. خب همونطور که میبینید وارد صفحه اینتریج میشین و اینجا دانلود داره که دانلود رو میتونیم انجام بدیم و حالا خریداری کنیم و بریم سراغ نصبش. خب بعد از اینکه نصب کردیم این صفحه سیاه مدلی داریم. با این قسمت رو خیلی نمیخوام دیتیل بهشون رو چون کاستومایز واسه در واقع شخصی سازی این فضا اینتلیجنت پلگین کمکتون میکنه تا یکم قابلیت بیشتری رو به در واقع ادیتورتون اضافه کنید و نیو پراجکت میتونید پروژه جدید درست کنید، اوپن میتونید پروژه قدیمی که قبلا ساخته بودین رو باز کنید و ادامهش رو به get from VCS هم واسه زمانی که شما این پروژه رو بستر وب دارید و میخواین از یک بستر وب در واقع یه کدی رو دریافت کنید و ادامهش رو. ما حالا میخوایم پروژه جدید بسازیم، نیو پروژکت رو میزنیم و واسه این که ما بخوایم فقط یه دونه HTML CSS و جاوا اسکریپت پیور داشته باشیم، یعنی از فریمورک استفاده نمی‌کنیم، نه فرانت نه بک اند، فعلا از وب استفاده می‌کنیم. وب رو انتخاب می‌کنم و نکست میزنم. اینجا پروژکت نیم میتونید اسم پروژه انتخاب کنید که من میزنم پروگرامینگ سشن 1. خب و اینتر که زدیم، اینجا یه دونه اسم پروژه ما داریم میگیم. اینجا میتونید خودت کلیک کنید، یه همچین فضایی داره که ما کامل مفصل راجع به همه این قسمت رو توضیح میدیم. در قسمتی که برنامه‌نویسی پیشرفته داشتیم تو برنامه‌نویسی مقدماتی این قسمت ها خیلی به کارتون نمیاد، مثلا ترمینال یا مثلا پرابلمز یا پروفایلر، اینا تو برنامه‌نویسی مقدماتی خیلی به کارتون نمیاد. توی اسم پروگرامی یا اسم پروژه‌ای که داریم کلیک راست می‌کنیم، یه دونه نیو باز میشه واسم. توی نیو یه دونه HTML فایل انتخاب می‌کنیم و اسمش رو هم می‌ذاریم ایندکس. مطمئن باشید که HTML فایلتون
از نوع 5 باشه، یعنی HTML فایل باشه و اینتر رو بزنیم. اینتر که زدیم یه همچین فضایی واسه ما در نظر گرفته میشه. خب همونجور که گفتم HTML در واقع یه هایپرتکست مارکت لنگویجی بود که از قسمت‌های مختلف، زبان‌های مختلف و قسمت‌های مختلف رو در خودش جای میداد. پس یکی از مهمترین کاراش اینه که قسمت‌های مختلف رو بتونه لینک کنه و در خودش جای بده. اما قبل از اون یه سری شکل و شمایل داریم، مثلا کوچکتر بزرگتر داریم می‌بینیم به زبان ساده. اینا اسمشون چیه؟ اینا تگن. اینها به صورت نوشتاری نوشته میشن تگ، یا مثلا این مدلیه، این مدلی. خب این تگ ها چیکار میکنن؟ این تگ ها کاربردشون اینه که اون قسمتی از چیزی که ما میخوایم رو بفهمونه. مثلا اگر ما بخوایم یه تکسی بنویسیم، یه چیزی بنویسیم، خب از تکست ایریا مثلا استفاده میکنیم مثلا. خب و تگ ها دو مدلن. یه سریاشون هستن که همونجور که دارید میبینید بادی یه بار باز شده و یه بار با علامت مورب یا نمیدونم چی بهش میگن، مورب بسته میشه. خب ولی یه سری تگ ها هستن مثلا مثل اینپوت دیگه تگ مورب نداره، همونجا بعد از اینکه خودش کارش تموم میشه یه دونه بزرگتر میذاره میبنده. پس دو مدل داره، ولی مدلاش خودش واضح است و لازم نیست حفظ کنید. ولی چیزی که باید توی قسمت HTML بدونید اینه که HTML اول خود تگ HTMLش باز میشه و آخرتر از همه بسته میشه با این علامت موربه. داخل تگ HTML تگ هد رو داریم. داخل تگ هد میتونیم متا داشته باشیم، میتونیم تایتل داشته باشیم. الان مثلا میخوام یه دونه فایل CSS به فایل HTML هم بچسبونم. چیکار میکنم؟ میام یه دونه کلیک راست میکنم دوباره روی اسم پروژه و اینجا استایل شیت رو انتخاب میکنم. اینجا مثلا میرم استایل و ما فعلا با مدل CSS داریم کار میکنیم و اینتر میزنم. خب اینجا رو میتونید فقط یادتون بمونه. اینجا مثلا میزنم بادی کل بدنه سایت رو میگه. خب این بدن سایت، این بدن آدم بادی. و اینجا مثلا بیجی میزنم، بیجی بک‌گراند، یعنی میتونم رنگ بک‌گراند رو اینجا عوض کنم. من مثلا اینجا میزنم پرزنت. خب اینجا تا الان من اگه مثلا بیام تو فایرفاکس توی سافاری باز کنم میبینید که فقط تایتل رو داره نشون میده و پس زمینه من هنوز سفیده، یعنی رنگی که نوشتیم هیچ در واقع کاری نکرد، هیچ تأثیری نداشته. واسه این کار باید چیکار کنیم؟ باید بیایم تو داخل تگ هدمون یه تگ لینک استفاده کنیم. میتونید لینک رو بنویسید و فقط دکمه تب رو بزنید و خودش بقیه قسمتش بنویسید. اینجا href کاری میکنه که در مسیر اون فایل CSS رو نشون میده و استایل CSS رو که ما نوشته بودیم و ساخته بودیم در واقع بهش معرفی میکنیم. اینجا کنترل S رو میدیم، سیو میشه و میان داخل مرورگرمون و ریلود میکنیم. میبینیم که صفحه‌مون بنفش شد. یعنی چی؟ یعنی اینکه فایل CSS مون به درستی فهمیده شده به در واقع HTML. قسمت بعدی من میخوام یه دونه خوش آمد بگم، یعنی زمانی که مثلا صفحه من لود شد یه دونه خوش آمد بگم به کاربر. میام چیکار میکنم؟ میام یه دونه فایل جاوا اسکریپت میسازم و اسمش رو میذارم JS و اینجا مثلا میذارم آلرت رو دیگه همه‌مون داریم استفاده میکنیم دیگه. آلرت یعنی هشدار، یعنی خبر، یعنی مثلا حواست باشه یه همچین چیزی. مثلا میام میگم خوش آمدید. خب خوش آمدید و من اینجا سیو کنم بیام اینور، از خوش آمده هیچ خبری نیست. چرا؟ واسه اینکه دوباره HTML هم جاوا اسکریپتش رو نشناخته. واسه این میام دوباره اسکریپت رو مینویسم و اینجا دیگه href نمی‌نویسیم، اینجا src می‌نویسیم و JS رو بهش آدرس میدیم. خب حالا من لینک رو ریلود میکنم و خوش آمدی الان خیلی شیک و مجلسی داره به ما نمایش داده میشه. خب بعد این کار اولیه شد که ما جاوا اسکریپت و CSS مون رو به در واقع HTML رو فهموندیم. ولی خب
اینجا میخوایم چیکار کنیم. مثلا گفتیم تک‌ها زدن 2-3 مدل. ما الان مثلا اگه بخوایم ورودی از کاربر بگیریم یا مثلا بخوایم کاربر یه چیزی تایپ کنه، کاربر یه چیزی رو بفرسته، اینا همه کارهایی هستن که بنابر توجه و نیازهایی که احساس میکنیم و لازم میشه داخل پروژه در واقع استفاده میکنیم و حالا میاریمشون. ولی خب مثلا اینپوت داریم که نشون میدیم، باتن داریم اسمشو میذارم مثلا سنت. اینجا مثلا تکس اریا داریم، اریا اسمشو نوشتم تکس اریا. آره. بعد دیگه چی داریم؟ مثلا میتونیم از تگ ای استفاده کنیم. مثلا اینجا لینک راشید اشرف مثلا میتونیم بیایم چیکار کنیم، میتونیم https instagram.com/swing.ta مثلا content with me مثلا. خب این کارا مثلا تگ‌های مختلف بودم بهتون ریز ریزک میگن که فقط ببینیم چه مدلی. مثلا اینجا میتونیم سلکت بذاریم واسه مثلا یه مواردی که چندین گزینه داره. مثلا اینجا مثلا value 1 value 2 value 3 اینا میذاریم 1 2 3 مثلا. خب سیو میگم میام این و نشون میدم پلوس. ببینید اینجا رو، این 1 2 3 که من انتخاب کرده بودم. اینجا تکس اریا هست، اینجا باتن هست که خب فعلا کاری نمیکنه. اینجا تکس اریا هست، این اینپوت بود، اینپوت باتن تکس اریا که میتونیم بزرگترش کنیم کوچکترش کنیم و میتونیم حتی محدودیت بذاریم واسه این حجمی که داره یا تعداد خطایی که میتونه بنویسه و اینجا حالا فعلا محدودیتی نداره، هرچی دلش بخواد میتونه بنویسه. مگر اینکه مثلا ایشون بیاد چیز میبینید اینجوری میتونه. اینا همش قابل کاستومایز. کانتکت گیت می که من لینک داده بودم به اینستاگرام، روش کلیک کنه بذارید آره مستقیما وصل میشه به حالا مثلا صفحه‌ای که من خواستم. خب بک میزنم برمیگردم کلوز. خب این مدلی. پس ما تو قسمت اول فقط فهمیدیم که در واقع چجوری میتونیم یه فایلی رو به HTML بچسبونیم مثل CSS و چجوری میتونیم یه فایلی رو مثلا بهش دوباره وصل کنیم مثل جاوا اسکریپت و یه سری از تگ‌ها رو متوجه شدیم. حالا ما تو قسمت بعدی میایم پروژه محوری میریم جلو که مثلا بگیم چی میخوایم، چی کار باید بکنیم، چه طرحی باید داشته باشیم، چجوری طرح بزنیم و از این موارد. امیدوارم که تا اینجای کار استفاده کرده باشیم و قسمت بعدی میبینیمتون. مخلصم.